سلام بچه ها، من زهرام و خیلی خوش اومدین به کانال ژامور. این ویدیو پارت دوم از آموزش این کیف کریستالی جذابمونه که توی پارت قبل تا اینجا با هم دیگه بافتیم و پیش رفتیم و توی این ویدیو میخوایم با هم دیگه ادامه آموزش و تکمیل این خوشگل خانم رو داشته باشیم. مرسی بابت حمایت قشنگتون که کلی به هم انرژی میده. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. خیلی خوب بچه ها، ببینین من این کناره رو وصل کردم. همینجور که میبینین یه کناره مثلثی شکل داریم به این شکل. حالا میخوایم اون بر رو با هم دیگه وصل کنیم و بهتون بگم که چه شکلی انجامش بدیم. بچه ها ببینین باید از این کناره کارتون همینجوری که بهتون گفتم اون مضرب 3 رو یادتون میاد که بهتون گفتم که یه تعداد واسه کف کار، دیواری جلویی و دیواری عقبی ببافین. یک تعداد خونه خاص. خب یک تعداد خاص خونه که من 6 تا واسه کف، 6 تا واسه دیواره جلویی و 6 تا واسه دیواری عقبی بافتم. حالا ببینیم این اون عددتون چنده. واسه من 6. واسه همین از این گوشه از این لبه کار شروع میکنیم. 1 2 3 4 5 6 و اندازه اون عددتون میرین جلو و اون خونه رو پیدا میکنین. تقریبا 200 سانت نقش جدا میکنین و این خونه شیشم رو در نظر میگیرین. این دوتا مهرش نگاه کنین، این دوتا مهره نخ رو ازش رد کنین. خیلی خوب بچه ها، به این شکل. حالا اینجا میبینین یه نخ پایین داریم به سمت کف کیفمون، یه نخ بالا داریم به سمت بالا و خارج از کیفمون. این نخ پایینیه رو از این دوتا دونه مهره کناری که واسه این خونه کناریش هست رد کنین. از این دوتا مهره نخ پایین رو رد کنین. به این شکل. و حالا بین دو سر نخمون 4 تا دونه مهره هست. حالا اینجا چی کار کنین؟ حالا اینجا بچه ها 2 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نخ بالاتون رو ببافین. نخ جدیده تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. ببینید بچه ها، حالا کارتون رو بیارین به گوش این شکلی به کناره ها و این شکلی خونه اولمون که یه خونه 6 تایی هست از خونه های این کنار تشکیل شد. ببینید به این شکل. حالا در ادامه باید چیکار کنیم؟ در ادامه وارد یه روتین میشیم. به این شکل بچه ها ببینید اینجا نخ پایینتون رو از 2 تا دونه مهره کناریش رد کنین و با 3 تا دونه مهره ببافین. ببینید به این شکل. میبینین الان از این 2 تا مهره کناری رد شده. 3 تا دونه مهره بردارین بندازین داخل نخ بالاتون و ببافین.
به این شکل هم از دومین خونمون. خونه های بعد رو هم با همین روتین به چه شکل؟ نخ پایین از 2 تا مهره کناریش رد میشه و با 3 تا دونه مهره بافت میشه. خیلی خوب، به این شکل اینم از خونه سوم. بچه ها خونه های بعد رو هم به همین روتین ببافین و این روند رو ادامه بدین. حالا تعداد خونه هایی که بعد ببافین چه اندازه است؟ اون عددی بود که مشخص کردین ضریب 3 تون رو که واسه من 6 تا بود. ببینید به چه تعداده؟ من واسم 6 تاست، پس بعد اینجا هم 6 تا خونه باشه. خب الان من میرم میبافم خونه 6 و میام که با هم دیگه ببافیم. شما هم هر تعدادی که هست ببافین، خونه آخر رو بیاین که با هم دیگه ببافیم. خیلی خوب بچه ها، من این 5 تا خونم رو 1 2 3 4 5 خونم رو بافتم و الان رسیدم به خونه آخر از این ردیفم از کناری کیف. این شکل که بچه ها اینجا این نخ پایین رو از این 2 تا خونه کناریش رد کنین طبق خونه های قبلی از این 2 تا. و در ادامه از این 2 تا مهره کناری ترش هم رد کنین نخ پایینتون رو. به این شکل الان بین 2 سر نخمون 1 2 3 4 5 تا دونه مهره هست. الان یه دونه مهره برمیدارین میندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدومو میبافین. محکم میکشین. به این شکل ردیف اول از کنارتون تشکیل شد. الان بچه ها اینجا ردیف اول من همجوری که مشخصه 6 تا خونه است. به همون تعدادی که مشخص کردین. حالا شما واسهتون ممکنه هر عددی باشه. حالا در ادامه قراره به چه شکل باشه؟ الان در ادامه قراره هر ردیف یک دونه از این 6 تا خونه کم بشه. یعنی الان میخوایم ردیف بعد رو ببافیم. ردیف بعدمون چند تا خونه قرار داشته باشه؟ 6 منهای 1 5 تا. پس حالا شروع میکنیم. اینجا شروع و پایان این ردیف رو داشته باشین که همینجور قراره تکرار بشه. الان واسه شروع بچه‌ها ما اینجاییم، توی این موقعیتیم. اینجا باید چیکار کنین؟ اینجا باید بیاین این نخ بالاتون رو از این 2 تا مهره کناریش رد کنین. بعد این نخ پایین رو از این مهره کناریش رد کنین. به این شکل. حالا بین 2 سر نختون همینجور که میبینین 1 2 3 4 تا دونه مهره هست. 2 تا دونه مهره برمیدارین میندازین داخل نخ بالاتون این نخ و میبافین. به این شکل اولین خونه از ردیف دوممون تشکیل شد. حالا واسه یه بافت خونه های بعد وارد یک روتین میشیم. به این شکل بچه ها که این نخ پایین رو از این 2 تا مهره کناریش رد میکنیم و با 3 تا دونه مهره میبافیم.
میندازین داخل نخ بالا این نخ و میبافیم. اینم از خونه دوم. خونه های بعد رو هم با همین روتین، یعنی الان برین خونه های بعد رو هم ببافین. من میبافم، خونه آخرم که خونه پنجمم هست رو میام که با هم دیگه ببافیم. خیلی خوب بچه، الان با هم دیگه رسیدیم. میبینین 1 2 3 4. الان خونه آخرمون هستیم، خونه پنجم. برای بافت خونه آخر از ردیف دوم بچه نخ پایین رو علاوه بر این دوتا مهره کناری از این دوتا مهره هم رد کنیم. در مجموع از 4 تا مهره. به این شکل. حالا اینجا یه دونه مهره بردارین بندازین داخل نختون، فرقی نداره کدوم سرش، و ببافین. به این شکل ردیف دوممون که حاوی 5 تا خونه بود تشکیل شد. حالا ادامه بافت رو ردیف های بعد رو دقیقاً با همین روتین ردیف دوم که الان بافتیم، شروعش، پایانش، خونه های وسطش رو با همین روتین ببافیم، ادامه بدیم. من ردیف آخرم رو میام که با هم دیگه ببافیم که شامل 1 خونه است. همینجور ادامه بدیم تا برسیم به ردیفی که 1 خونه داره. الان ببین اولیش واسه من 6 تا بود، بعد 5 4 3 2 و 1. خیلی خوب بچه‌ها، همینجوری که میبینین من بافت رو ادامه دادم و الان رسیدم به ردیفی که و اتمام ردیفی که 2 تا خونه داره و الان میخوام خونه ردیف آخر رو که 1 خونه داره ببافم. اگه بچه اینجا کارتون نختون کوتاش رو رد کنین و اضافه کنین با توجه به فلسفه اضافه کردن نخ. اینجا توی ردیف آخر یک اتفاقی میفته که الان با هم دیگه میبینیم. ببینید بچه ها، ما الان توی همچین موقعیتی هستیم. اینجا این نخ بالاتون رو از این 2 تا دونه مهره کناریش رد کنید. و حالا اون یکی سر نخ رو از 1 2 و 3 تا مهره کناریش رد کنیم. به این شکل. و حالا بچه ببینین بین 2 تا سر نختون چند تا دونه مهره هست؟ 1 2 3 4 5 6. ما الان خونه همون 6 تاییه دیگه. ما الان 6 تا دونه مهره رو داریم بین 2 سر نخمون. پس اینجا ما قرار نیست مهره ای اضافه کنیم. کاری که اینجا باید بکنین اینه که این سر نختون رو وارد این مهره کنین که اون یکی سر نختون هست به این شکل و اون یکی سر نخ رو هم وارد همین مهره کنین که اون یکی سر نختون توش بود. به این شکل. و اینم از آخرین ردیفمون که حاوی 1 خونه 6 تایی هست. حالا اینجا کاری که باید بکنین اینه که 2 سر نخ رو بین کل بافت رد کنین تا این قسمت باز نشه و محکم شه. اون طرف رو هم به همین شکل ببافین تا این کیفتون حالت این شکلی بگیره و بعد بیاین که با هم دیگه ادامه بدیم.
خب بچه واسه مرحله بعد بافت قراره با هم دیگه دسته کیفمون رو ببافیم که قراره این دسته متحرک باشه، یعنی هر وقت دلتون خواست وصلش کنین، هر وقت دلتون خواست برش دارین. من اینجوری خواستم طراحیش کنم. واسه این کار احتیاج دارین که 2 حلقه بازشو داشته باشین. میبینین همونجوری که میبینین اینا باز میشن و همینش به ما قابلیت اینو میده که بتونیم هر وقت دلمون خواست کیفمون رو وصل کنیم به، یعنی دستمون رو وصل کنیم به کیف، هر وقت دلمون خواست برش داریم. حالا واسه این کار تقریبا 2 متر رو باره نخ بردارین و بیاین که شروع کنیم. 4 دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. به این شکل بچه‌ها اینجا یکی از حلقاتون رو بندازین داخل نختون به این شکل و حالا اینو اینجا بذارین. خب این شکلی این مهره رو بیارین سر نختون و ببافین. نخ جدید تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین به این شکل. بچه‌ها ممکنه که اگه مهراتون رو بزرگتر انتخاب کرده باشین بتونین همین شکلی ساده ببافین کارتون رو و بعد مثلا حلقه رو متصل کنین، ولی من مهرام کوچیکه نمیتونم این کار رو انجام بدم. حالا برای ادامه 3 دونه مهره برمیدارین، هر 3 رو میندازین داخل یه سر نخ، فرقی نداره کدومو میبافین. به این شکل. خیلی خوب میبینین به این شکل. حالا اینجا بچه‌ها یه نخ پایین داریم به سمت بافت و یه نخ بالا داریم به سمت بیرون بافت. این نخ پایینیه رو از این مهره کناریش نگاه کنین، این مهره رد کنین. 2 دونه مهره بردارین بندازین داخل نخ بالا و ببافین. به این شکل بچه‌ها اینم از خونه سوم. خونه بعدی هم دوباره نخ پایین رو از مهره کناریش نگاه کنین، این مهره رد کنین و با 2 دونه مهره ببافین. به این شکل اینم از این قسمت. حالا اینجا رسیدیم به آخرین قسمت از این تیکه از بافتمون. نخ پایین رو علاوه بر از مهره این کنارش از این مهره هم رد کنین، در مجموع از 2 دونه مهره. به این شکل. حالا یه دونه مهره بردارین بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدومو ببافین. خیلی خب بچه ببینین الان 2 سر نخ من توی این موقعیت. اگه دقیقا مثل من پیش رفته باشین و هر جایی که من مهره اضافه کردم و اینا اضافه کرده باشین، الان موقعیت نختون به این شکله
یه همچین شکلیه. خب اگه که نیست نگران نباشید. فقط قبل از اون ببینید ما آخرین وجهی که تشکیل دادیم این وجهه که خود به خود 4 تا مهرش کنار هم دیگه قرار گرفت و ولی بین مهره هاش نخی نیست. شما این کاری که الان باید بکنید اینه که من الان یک از سرای نخمو از همینجا شروع میکنم، بین مهره های اینجا میرم و دوباره برمیگردم داخل مهره‌ای که الان هستم که این 4 تا مهره با اتصال نخ به هم دیگه وصل بشن. شما هم دقیقاً اون 4 تا مهره رو پیدا کنین اون وجه از مکعبتون و دقیقاً همین کار رو انجام بدین به این شکل. حالا دقیقاً بچه‌ها من اینجام ببینید 2 سر نختون هر جایی که هست برسونیدش به یک از این 4 تا مهره این وجهتون. باید اینجا باشین. هر وقت رسوندین به اینجا بیاین که با هم دیگه ادامه بدیم. الان بچه ببینیم ما هم یه مکعب اینجا بافتیم. در ادامه باف همینجور می‌خوایم یه مکعب رو هم دیگه ببافیم. ببینید بافت یک مکعب به این شکله. 3 تا دونه مهره برمی‌داریم واسه شروعش و میندازیم داخل یک از سرای نختون. فرقی نداره کدومو میبافیم. به این شکل و حالا خونه‌های بعد وارد یه روتین میشیم. نخ پایین رو از مهره کنارش رد میکنیم و با 2 تا دونه مهره میبافیم. به این شکل اینم از وجه دوم از مکعبمون. وجه سومم با همین روتین. اینم از وجه سوممون. میرسیم به وجه چهارم و وجه آخر از مکعبمون. اینجا بچه‌ها نخ پایین رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد میکنین. در مجموع از 2 تا دونه مهره. به این شکل حالا اینجا یه دونه مهره برمیدارین، میندازین داخل یه سر نختون رو میبافین. به این شکل اینم از این مکعب که تکمیل شد. حالا همین شکلی بعد مکعب روی هم دیگه ببافین و تا جایی که دلتون میخواد به طولش برسه ادامه بدین. من میام آخرین مکعب رو که اتصالش به اون یکی حلقمون هست رو با هم دیگه ببافیم. هر جا هم نختون کم و اینا شد با توجه به فلسفه اضافه کردن نخ که بهتون یاد دادم توی پارت 1 این کار رو ادامه بدین و بیاین که با هم دیگه تکمیلش کنیم. خیلی خوب بچه‌ها، من بافتم رو همینجور که می‌بینین ادامه دادم و متناسب با سایز کیفم من این رو بافتم. نکنین همینجوری که می‌بینین 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 تا مکعب من بافتم اینجا که الان ببینین این آخرین مکعبو که دارم میبافم اینجا وجه آخرشم که قراره یه دونه مهره بندازم. اینجا قبل از این که یه دونه مهرمون رو بندازیم اون یکی حلقمون رو میندازیم توی سر نخ و بعد یه دونه مهره میندازیم داخل نخمون و با سر دیگه نخ میبافیم. نکنین اینجا به این شکله.
الان میبینین اینجاست، این حلقه باید بیاد وسط کار. واسه این نخ رو میگیرین میکشین اون بر حلقه تا این رو بفرستین وسط. هماش برین. بچه ها به این شکل. حالا اینجا کارتون رو به این سمت قرار بدین. این بچه رو که میبینین، این بچه 4 تا مهره صرفاً کنار همدیگه قرار گرفتن بدون اتصال نخ. مثل اون بر بیاین چیکار کنین، یکی از این اجازه بدین، یکی از این سرای نخ رو از اینجا شروع کنین بین این 4 تا مهره، که مثلا اینو من بین این مهره و در نهایت همین مهره‌ای که داخلش هستم رد میکنم. خیلی خوب، به این شکل الان این 4 تا مهره من با اتصال نخ همونجوری که میبینین به هم دیگه متصل شدن. حالا اینجا دیگه بعد برین چیکار کنین؟ بعد برین این دو سر نخ رو بین کل کار رد کنین و بعد بیاین که با هم دیگه ادامه کار رو بریم. خیلی خوب بچه ها، الان میخوایم با هم دیگه در این کیف رو ببافیم. برای بافت درش بچه ها ببینید یکی از این لبه های کیفتون رو در نظر بگیرید، مثلا دیواره جلویی. خب ببینید اولین ردیفش که بلنده، از این ردیفای بلنده بونه، بعد کوتاه، بعد بلند. خب از اون ردیف 18 تا یا حالا هر تعداد خودتون. شما از این ردیف اول، ردیف دوم، نه ردیف سوم که بلندم هست میخوایم شروع کنیم. دوباره تقریبا 2 متر نخ بیارین و بندازین داخل این مهره از این خونه، از این ردیف به این شکل. حالا اینجا میخوایم شروع کنیم به بافت. پنج تا دونه مهره بردارین، 2 تاش رو بندازین داخل این سر نختون، 2 تاش رو داخل اون سر نختون و با پنجمی ببافین. ببینید این 2 تا، حالا پنجمی رو بیارین بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ ببافین. نخ جدیده تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل اولین خونه از ردیف اول درمون تشکیل شد. خونه بعد رو هم با همین روتین. یعنی چی؟ یعنی 5 تا دونه مهره برمیدارین، 2 تاش داخل این سرنخ، 2 تاش داخل اون سرنخ و با پنجمی میبافین. به این شکل پنجمی رو میندازین داخل یه سرنختون و با سر دیگه نخ همسر میکنین و میکشین. به این شکل. اینم از دومین خونه. بچه ببینید این در اصل که داریم اینجوری میبافیم قراره این شکلی بیاد روی کیفمون دیگه. این قراره در کیفمون باشه. خب حالا من اونجوری میبافم که یه خورده دیدتون بهتر باشه که ببینید داره چه اتفاقی میفته. حالا همین تعداد رو همین روتین رو ادامه بدین به تعدادی که میخواین. من میبافم خونه آخر از این ردیف و میام که با هم دیگه ببافیم. خیلی خب بچه ها، من واسم حساب کردم. نگاه کنین این داریم میبافین، بیاین بذارین روی دیواره جلویتون همونجور که قراره درتون قرار بگیره به این شکل و ببینید چقدر میخواد ارتفاع داشته باشه، بر اساس اون بافتتون رو ادامه بدین. الان واسه من اوکیه، من میخوام 4 تا خونه باشه ردیف اولم. الان پس بیاین با هم دیگه خونه آخر از ردیف اول رو ببافین. 5 تا دونم رو برمیدارم، 5 تا دونه مهرم رو، و ببینید بچه ها 5 تا دونه مهرتون رو بندازین داخل اون سر نخ که به سمت، نگاه کنین این
به سمت داخل کیفه، این به سمت بیرون کیف. بندازین داخل این سرنخ که به سمت بیرون کیفه و ببافین. نگاه کنین با پنجمی ببافین. به این شکل بچه ها. اینم از ردیف اول. الان نخمون اومده توی این موقعیت و میخواد ردیف دوم، خب یا یه جورایی ردیف A تون رو اینجا اسمشو میذاریم ردیف A. ردیف A رو شروع کنیم. از همچین موقعیتی شروع میشه. اینو میگم که اگه نختون کوتاه شد و اینا خواستین اضافه کنین. از همچین موقعیتی شروع میشه و حالا اینجا یه نخ پایین داریم به سمت این قسمت از بافتمون، یه نخ بالا داریم به سمت خارج از این قسمت بافت. این نخ پایینیه رو از این مهره کناریش نگاه کنین، این مهره رد کنین. به این شکل. چهار تا دونه مهره بردارین، بندازین داخل نخ بالا و ببافین. به این شکل. به این صورت. این هم از اولین خونه از ردیف ایمون. ردیف های بعدی رو، خونه های بعدی رو، نخ پایین رو از این دوتا مهره کناریش رد میکنیم. به این شکل. حالا 3 تا دونه مهره برمیداریم، میندازین داخل نخ بالاتون و میبافین. به این شکل. اینم از دومین خونه. خونه بعدی رو دوباره با همین روتین. نخ پایین از 2 تا دونه مهره نگاه کنیم. نخ پایین از 2 تا دونه مهره کنارش رد میشه و با 3 تا دونه مهره بافت میشه. اینم از سومی. میرسیم به خونه آخر از این ردیف ایمون که اینجا بچه ها نخ پایین رو علاوه بر این 2 تا مهره کناریش از این مهره و این مهره از 2 تا مهره کناری بعدیش که روی دیواره کیف هست هم رد میکنیم. بذاری نشونتون بدم میشه دقیقا کجا. نگاه کنیم. الان بذاری اول از این 2 تا کناری رد کنم. خب این از 2 تا کناری. حالا نختون اینجاست. از این مهره و این مهره نگاه کنیم میشه این مهره و این مهره. ما داخل اینجاییم. از این مهره و این مهره هم که روی دیواره کیف هست رد کنیم. بین 2 سرنختون الان 1 2 3 4 5 تا دونه مهره هست. با یه دونه مهره بافت این خونه رو تکمیل میکنیم. اینم از روتین بافت ردیف A، پایان شروعش، خونه های وسط. به این شکل این ردیف هم تکمیل شد. حالا میخوایم شروع کنیم ردیف B رو. واسه شروع ردیف B بچه ها نگاه کنین نخ بالاتون رو از این مهره کناریش رد کنین
و بعد این نخ پایینتون رو هم، این نخ رو از مهره کناریش رد کنید. خب به این شکل حالا 3 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نخ بالاتون و ببافین. خیلی خوب، به این شکل اینم از اولین خونه از ردیف بیتون. الان ادامه رو همون روتین همیشگی این کیف، نخ پایین از 2 تا مهره کناریش رد میشه و با 3 تا دونه مهره بافت میشه. همونجور که داریم میبینین هر ردیف شامل 4 تا خونه هست. پس اینجا هم باید یک ردیف 4 تا خونه ای داشته باشیم که الان در حال بافت خونه دوم هستیم. به این شکل خونه بعد رو هم با همین روتین خیلی خوب. به این شکل الان میرسیم به خونه، این خونه اول، خونه دوم، خونه سوم. الان رسیدیم به خونه آخر و خونه 4م از ردیف بی. اینجا نخ پایینتون رو از مهره کناریش رد کنین و حالا اینجا 4 تا دونه مهره بردارین و هر 4 تا رو بندازین داخل نخ پایینتون و ببافین. خیلی خوب، اینم از اتمام ردیف بی و خونه 4مش. میبینید به این شکل الان 2 سرنختون توی این مهره هست و آماده شروع ردیف A هست که این ردیف باشه، که میتونین بزنین ویدیو رو قبل ببینین چجوریه اگه یادتونه که خودتون ببافین، اگه یادتون نیست ببینین به چه شکل روتین شروعش، پایانش، و بعد همین شکل به ترتیب یکی در میون ردیف A و B ببافین تا برسین به اتمام کار. من میرم چند ثانیه دیگه میام بهتون میگم که چی کار کنین. الان نگاه اینجا، بهم بگید اینجا باید چی کار کنیم قبل از اینکه برم. دقیقاً این نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین و با 4 تا دونه مهره بافتتون رو شروع کنین. خیلی خب بچه‌ها، من درم رو همینجور که میبینین بافتش رو تکمیل کردم و واسه من نگاه کنین 1 ردیف، 2 ردیف، 3 4 5 6 7 ردیف شده و حواستون باشه، حالا بستگی داره سایز کیفتون چجوریه. خب ردیف آخرتون یک ردیف بلنده، می‌بینین این ردیف ابتداییمون بود، این ردیف انتهاییمونه و اینکه دقیقاً ردیف آخرم روی این، نگاه کنیم ما از کجا شروع کردیم، از این خونه ما از اینجا شروع کردیم که خونه سوم از این لبه دیواره عقبیمون بود. دقیقاً باید کجا تموم بشه؟ روی این خونه اول، نه دوم، نه سوم. به این شکل. حالا واسه یه کیف میتونین قفلم بندازین که نگاه کنید من این یکی رو وصل کردم. وصل کردنشم الان مثلا موقعیت این میشه اینجا، همین رو میذارین وسط این خونه 6 تایی. فقط تفاوتش اینه که وقتی که نختون رو بندازین داخل این مهره، خب، و بعد مراحل رو طی کنین، مراحل وصل کردن قفل رو که آموزشی رو گذاشتم توی چنل، اینه به تامنیلش. و حالا وقتی میخواستین از مهرهای کنار رد کنین، به جای یه مهره از این 2 تا مهره رد کنین. از اینجا شروع کنین و بعد هر سرنخ رو به جای یه مهره از این 2 تا مهره کناری رد کنین و در انتها از اینو به این شکل. گفتم که بهتون بگم که میشه قفلم واسش گذاشت که قشنگ
کاربردی تر بشه. خیلی خب بچه‌ها ببینین، من حالا میخوام بهتون بگم دسته رو کجا وصل کنین. این گوشه های دوتا گوشه کیف رو میبینین که به این شکله، این دوتا خونه 6 تایی و این خونه 6 تایی از مثلث کنار یکی از این کنارها حلقه ها رو بیارین خب و یک جوری وارد کنین که وارد این دوتا خونه 6 تایی بشه. نگاه کنین به این شکل، نگاه کنین به این صورت و اون بر رو هم به همین منوال. نگاه کنین اینم از اتصال دسته به این شکل که هر وقت بخواین میتونین بزنین، هر وقت بخواین میتونین درش بیارین به این شکل. خیلی خب بچه ها ببینین من قفل اینجا رو هم بست کردم که این شکلی میبندیمش و اینم از این. البته میتونین بس خودتون زنجیر هم وصل کنین به این حلقا که اونم سلیقه‌ایه. به این شکل. اینم از اتمام این کیف خاص خفن و زیبامون. بچه ها اگه از این آموزش لذت بردین لطفا ویدیو رو لایک کنین، واسم کامنت های قشنگتون رو بذارین تا ویدیومو بیشتر دیده بشه، منم انرژی بیشتری بگیرم و واسهتون ویدیوهای بیشتری بذارم. و اینکه اگه از این آموزش لذت بردی احتمالا از این دوتا آموزش هم که میاد روی صفحه لذت میبری. و اینکه مرسی که تا آخر تماشا کردی. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.